سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید قسمت 23 رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این در واقع قسمت سوم از سریالیه به نام پدران غایب، پسران گم شده و من توصیه میکنم اگر دو قسمت قبلی رو ندیدید از اپیزود 21 رود، یعنی از آغاز این سفر، همراه ما باشید. قرار بود که تو این قسمت راجع به سفر درونی حرف بزنیم که در طی این سفر یک پسر بچه میتونه به یک مرد تبدیل بشه. من کتابی رو پیدا کردم و با یک کتابی عملاً در روزهای گذشته زندگی کردم که کتاب بسیار مناسبی برای توصیف این سفره. راستش اولش تصمیم گرفته بودم که کل کتاب رو توی قسمت در واقع معرفی کنم و توضیح بدم، ولی جمله ابتدایی کتاب، جمله‌ای که خود کتاب باش شروع میشه، توصیه غیر از این داشت. این جمله ابتدایی کتاب: بانگ آمد چه میدوی بنگر. و من احساس کردم که اینکه ما بدو بیایم مفاهیم رو مطرح کنیم شاید باعث میشه که حق مطلب به این مهمی ادا نشه و اینه که تصمیم گرفتم که این کتاب رو کوچولو و با مکس و طمأنینه تو قسمت‌های در واقع متعدد توضیح بدم. کتاب، اگه توضیح کلیشو بخوام بدم، حالا اسمشو اینا رو معرفی میکنم، کتاب یک اسطوره بسیار قدیمی رو انتخاب کرده که این اسطوره ها خودشون حاوی حکمت و خرد بسیار مهمی هستن و این داستان و این اسطوره قدیمی رو میاد تعریف میکنه، جاهای مختلفش مکس میکنه و به ما توضیح میده که چطور میشه از این اسطوره یاد بگیریم که سفرمون رو آغاز کنیم، یا اینکه سفرمون رو اگه آغاز کردیم و در میانش هستیم بتونیم به سرانجام برسونیم. اسم کتاب، اسم انگلیسیش هست آیرون جان، با نام مرد به فارسی ترجمه شده. نوشته آقای رابرت بلای هست. این آقای رابرت بلای بسیار موجود و انسان به نظر من عجیب و جالب توجهی، بسیار چیزها میشه ازش یاد گرفت. فوت کرده ولی یکی از مثلا نکات جالبش اینه که 3 دهه پایانی زندگیش با مولانا و با حافظ آشنا میشه و عملا شیفته فرهنگ ایران میشه. مثلا 14 سال از زندگیش رو به همراه همکارش صرف میکنه برای اینکه فقط 30 تا غزل حافظ رو به انگلیسی ترجمه کنه و سرتاسر این کتاب هم پر از ارجاع به فرهنگ ایران و اساساً آقای رابرت بلای معتقده که این داستان که قدمتش به 10 تا 20 هزار سال قبل میرسه، این اسطوره‌ای که میخوام تعریف کنیم، ریشه هاش برمیگرده به اقوام آریایی. مترجم کتاب به فارسی آقای فریدون معتمدی هستن. من ایشون رو نمیشناسم، دوست نادیده من هستن، ولی میخواستم بگم که واقعا یک هدیه دادن با ترجمه این کتاب به هموطنانشون. بسیار روون، بسیار عمیق کتاب رو ترجمه کردن و نکته هایی هم که جا به جا اضافه کردن برای من خیلی کارگشا بود و خلاصه میخواستم از این دوست نادیده به خاطر این هدیه ارزشمند تشکر کنم. و انتشاراتی هم که کتاب رو به فارسی منتشر کرده انتشارات خوب مروارید هست. یه نکته‌ای که در واقع قبل آغاز بگم اینه که این داستان، این اسطوره رو آقای رابرت بلای در 8 منزل روایت میکنه. یعنی انگار پسرک 8 تا درگاه رو و 8 تا مرحله رو میگذرونه برای اینکه به مرد تبدیل شه و ما هم توی 8 قسمت روایتش میکنیم. من سعی میکنم که، میدونم که فاصله افتاد بین قسمت قبلی، ولی سعی میکنم که منظم در واقع انتشارش رو زود به زود انجام بدیم که شما دیگه خیلی در واقع بیش از این شرمنده‌تون نشم. و این نکته مهمه. یه نکته دیگه هم اینه که بعضی از واقعا کتاب‌ها از جنس حکمتن و اینها رو انگار باید با قلبمون در واقع بخونیم و با قلبمون بهش توجه کنیم. این از اون کتاباست و من باز توصیه میکنم که خود کتاب رو بخونید حتما. تمام تلاش من اینه که اون برداشتم از کتاب رو بتونم منتقل کنم صمیمانه و صادقانه، ولی خود خوندن کتاب مثل همه کتاب‌های دیگه لطف دیگه‌ای داره. با این شعر شروع کنیم و داستان رو در واقع آغاز کنیم. پای در ره نه هیچ مپرس، تا ره گویدت که چون باید رفت. داستان رو شروع کنیم. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. توی ناحیه دوردستی از یک جنگل خیلی بزرگ نزدیک قصر یک پادشاه اتفاق عجیبی مدام رخ میداد و دائم در حال اتفاق افتادن بود.
اون این بود که هر کسی به این منطقه میرفت ناپدید میشد، دیگه بر نمیگشت و دیگه ازش خبری نمیشد. برای همین دیگه هیچ کس وارد این جنگل و وارد اون ناحیه نمیشد. یه روز یه شکارچی غریبه و شجاعی وارد اون منطقه و اون آبادی و اون دیار شد. این شکارچی سرش درد میکرد برای دردسر، برای انجام دادن کارهای سخت و دشواری که آدمای معمولی نمیرن دنبالش. خلاصه رفت به قصر پادشاه، به پادشاه گفت آیا کار سختی هست که روی زمین مونده باشه و من انجامش بدم؟ و پادشاه داستان جنگل و ناپدید شدن آدمهایی که میرن اونجا رو براش تعریف کرد. شکارچی با سگش به دل خطر و به دل جنگل زد. وارد جنگل شد، قدم به قدم رفت جلو، نزدیک یک برکه شد و سگش که رفت از برکه آب بخوره یهو دید یه دستی از دل برکه اومد بیرون، از زیر آب برکه اومد بیرون و سگ رو گرفت و با خودش به داخل آب برد و سگ رو در واقع قاپید و برد. شکارچی این صحنه رو که دید ترسید، مسترسل، خیلی خلاصه هراسان شروع کرد دویدن، فرار کردن و رفتن به سمت آبادی و به سمت دیار. مردم شهر رو جمع کرد، مردم دیار رو جمع کرد، پادشاه رو خبر کردن و او چیزی رو که دیده بود توضیح داد. دستی رو که از دل برکه اومده بود و سگ رو قاپیده بود. اهالی عقلاشون رو هم ریختن، با هم تصمیم گرفتن، شجاعتاشون رو کنار همدیگه گذاشتن، دستاشون رو به هم دادن و عزمشون رو جذب کردن که با همدیگه برن به دل جنگل و سطل از اون برکه آب بردارن برای اینکه ببینن چه موجودی زیر اون برکه داره زندگی میکنه و اسباب این اتفاقاته. با هم دیگه جمع شدن، مدت زیادی کار کردند و سطل آب برکه رو خالی کردند و بالاخره آب برکه که خالی شد دیدن که کف برکه یک مردی خوابیده که سر تا پاش رو موهای بلند پوشونده، موهای اخرایی که مثل آهن زنگ زده. و اینجوری بود که اهالی به این مرد بدوی عجیب و غریب قوی هیکل بزرگ اسم آیرون جان یا جان آهنین رو دادن، به خاطر موهایی که شبیه آهن زنگ زده بود. خلاصه با هم دیگه جمع شدن، با سلاحاشون حمله کردن به جان آهنین، یه تور انداختن روش، اسیرش کردن، گرفتارش کردن، انداختنش توی قفسی که آماده کرده بودن رو، خلاصه قفس رو بردن و در حیات پادشاه توی در واقع حیات گذاشتند و آیرون جان یا جان آهنین اونجا بود. یه لحظه مکث کنیم و اینجای قصه رو یه ذره با هم دیگه توضیح بدیم. آقای رابرت بلای اینجای داستان توضیح میده که در عمق روان هر مردی و البته هر انسانی یک موجود باستانی بدوی نزدیک به طبیعت و در ارتباط با طبیعت و زندگی قرار داره که محیط، که تربیت، که نظام آموزشی، که فرهنگ، که خیلی چیزای دیگه چون از این موجود ترسیدن انکارش کردن، سرکوبش کردن، زندانیش کردن و پنهانش کردن. و این همون موجودیه که در عمق برکه قرار داره و این همون موجودیه که انکارش اسباب دردسرهای زیادی میشه. در واقع کاری که ما باید بکنیم و چیزی که اسطوره اینجا به ما میگه انجام مراسم آب حوض کشیه. اینه که به برکه بریم، یعنی به عمق ناخودآگاهمون بریم، تلاش کنیم لایه لایه عمیق‌تر بشیم، آب برداریم، پایین‌تر بریم، برای اینکه برسیم به عمق مشکلمون، به اون چیزی که اسباب این شده که شادی و خوشی و لذت و شجاعت و صداقت از قلب ما رخت ببنده و خلاصه از زندگی انگار خودمون رو جدا کرده باشیم. برای اینکه بتونیم اینو چاره کنیم باید بریم به عمق ناخودآگاه. موجودی که میبینیم در عمق ناخودآگاه ترسناکه، اما ملاقات با این موجوده که عملاً اسباب باز شدن گره‌های مهم تو زندگیمون میشه. آقای رابرت بلای توضیح میده که قرن‌هاست جامعه مردان رو از نزدیک شدن به این شیرمرد یا با این اسم ترجمه میکنه مترجم یا جان آهنین باز داشته. توضیح میده که درسته در طی قرن‌ها آدم‌ها به خصوص جنس مذکر همجنسان من بلاهای زیادی رو سر دنیا و طبیعت و آدم‌ها آوردن. جنگ‌های بسیاری رو در طی تاریخ به راه انداختن، تخریب‌ها و ظلم‌های زیادی رو انجام دادن.
اما نکته مهم آقای رابرت بلای اینه که تمام آدم هایی که مسبب این ظلم ها و بیداد ها و رنج ها بودن اتفاقا آدم هایی بودن که هنوز به مرد تبدیل نشده بودن. پسر بچه های گم شده بودن با ایگوهای بزرگ زخمی که به دلیل اینکه آگاه نبودن به دیو و دد تبدیل شده بودن. و آقای رابرت بلای معتقد راه در واقع اینکه این نفرین از این سیاره از بین بره اتفاقا نترسیدن از این نیروها، یا به قول خودش دیپ میل، یا به قول خودش سرشت مذکره، و اینکه ما بتونیم باهاش ملاقات کنیم. این لحظه تاریخیه، در واقع این لحظه دیدار با جان آهنین لحظه مهمیه. برگردیم به قصه. خلاصه جان آهنین رو، یا جوری که آقای معتمدی مترجم ترجمه میکنه شیرمرد رو، که خیلی معادل زیبایی، شیرزن هم معادل دیگشه، شیرمرد رو در قفس در حیاط قصر زندانی کرده بودن تا اینکه یه روزی از روزها پسرک 8 ساله پادشاه توی حیاط داشته با گوی زرینش بازی میکرده. گوی زرین توی یکی از پرتاب‌ها داخل قفس شیرمرد میفته و اینجا باز یه ذره باید مکس کنیم. یه نکته مهم 8 ساله بودن پسرکه. نویسنده توضیح میده که انگار 8 سالگی سنیه که همه ما، چه زن چه مرد، چه دختر چه پسر، آخرین قطره های شور زندگی انگار دیگه از وجودمون میره. انگار 8 سالگی جایی که بعد از 8 سال تماشا کردن رفتار آدم بزرگای پیرامونمون، آروم آروم اون برق از چشمانمون میره و آروم آروم یأس شبیه چیزی که در چشمان آدم بزرگای اطرافمونه شروع میکنه و چشمانمون رو پر میکنه. انگار 8 سالگی جاییه که محیط دیگه موفق میشه آخرین ضربه ها رو به شور و اشتیاق زندگی در انسانها وارد کنه. این گوی زرین هم انگار نماد همین شوره، نماد همون، میدونید، همون اشتیاق، همون جان زندگیه. و ما میتونیم عمری رو زنده باشیم بدون اینکه زندگیمون جان داشته باشه، برای اینکه گوی زرینمون گم شده و گوی زرینمون رو انگار در حوالی همین سن 7-8 سالگی دیگه ازمون گرفتن. خلاصه گوی زرین قل میخوره و میره تو قفس شیرمرد. پسرک میره نزدیک قفس میشه و به شیرمرد میگه که توپش رو، یا اون در واقع گوی زرین رو بهش پس بده. پس گرفتن خودش، نزدیک شدن خودش به قفس جان آهنین یا شیرمرد شجاعت زیادی میخواد و بسیاری از ما حتی شاید این مرحله رو آغاز نمی کنیم. یعنی گوی زرینمون گم شده ولی حتی جرأت نکردیم که دنبال سرنخا بریم و برسیم به قفس شیرمرد. یه جور سرکشی، یه جور نااهلی، یه جور نافرمانی، یه جور گستاخی نیاز داره برای اینکه به قفس شیرمردی نزدیک بشیم که محیط به ما یاد داده که این جای خطرناکیه و اگر این کارو نکنیم قفل هویتمون باز نمیشه. بچه‌های خوب هرگز تاریخ ساز نمیشن. به انضباط نیاز داره، به پشتکار نیاز داره، به فهممون از وضعیتمون نیاز داره. به این نیاز داره که بفهمیم که گوی زرین مهمترین دارایی ما در زندگی بوده که گمش کردیم و به این نیاز داره که بفهمیم که گوی زرین رو هیچ کس به ما نمیده، خودمونیم که باید شجاعت کنیم و بریم پسش بگیریم. یونگ میگه تمام درخواست‌های موفق از روان شامل بدبستانه. این یعنی چیزی رو باید قربانی کنیم تا چیزی رو بتونیم به دست بیاریم. درخواست‌های موفق از روان شامل در واقع این دادن و گرفتنه. پسرک از آیرون جان، از شیرمرد یا جان آهنین گوی زرینش رو طلب میکنه و جان آهنین میگه به یه شرط گوی زرین رو بهت پس میدم و اون این که در قفسمو باز کنی. یه بار باز تا اینجای قصه فکر کنید که فقط گوی زرین رو وقتی میتونیم پس بگیریم که در قفس شیرمرد رو، یعنی اون قسمت شاید طبیعی، اون وحشی نجیب درونمون رو بتونیم باز کنیم. پسرک میترسه و فرار میکنه. اساساً حتی صدای شیرمرد نزدیک شدن بهش ترسناکه. مثل اکثر ما یاد گرفته از قدرت‌هاش بترسه که حتی نزدیک قفس شیرمرد نشه. اما فردا دوباره پسرک برمیگرده. فردا در زمان واقعی، البته شاید سالها بعد باشه.
تو قصه فرداست. شاید 10 سال، شاید چندین سال طول بکشه که ما دوباره جرأت کنیم خلأ گوی زرین رو حس کنیم و به قفس شیرمرد نزدیک بشیم. وقتی پسرک هر روز مستعصل‌تر و ضعیف‌تر شده، وقتی پسرک شاید با از پا در آوردن خودش در زندگی چند قدمی فاصله نداره، وقتی نخی که او رو به زندگی وصل میکنه به اندازه 1 تار مو باریک شده، پسرک این بار شکسته تر از قبل ولی مصممتر برمیگرده و به قفس شیرمرد نزدیک میشه. باز همون درخواست رو میکنه، گوی زرینش رو میخواد و شیرمرد همون جواب رو میده که تو باید در قفس رو باز کنی. آسمان را هوای بوسه زدن بر خاک است، باران بهانه است. در واقع قصد شیرمرد پیوند با پسرک و نجات پسرک، گوی زرین و معامله کلاً بهانه است. بازگشت پسرک برای بار دوم بسیار شجاعانه است. رابرت بلای توضیح میده که بسیاری از ما هرگز بر نمیگردیم و به این نکته البته دوباره برمیگردیم راجبش حرف میزنیم. بلای میگه احتمالاً پسر در دنیای واقعی حدوداً باید بین 30 تا 40 سال باشه و این عدد مهمیه و بعد میپرسه آیا شما تا به حال آن فلاکت را در چهره مردان 35 ساله دیده اید؟ زیر فشار کار، تنها مانده، خالی و تهی. این بار پسرک میدونید این بازه مهمیه دوستان. قبل از این قصه رو ادامه بدم، این بازه 30 تا 40 سال چه در زندگی مردان چه در زندگی زنان شاید مهمترین و شاید سختترین دوران زندگیه. انگار دوران مردن و امکان البته دوباره زاده شدن و متولد شدن تو همین دوره وجود داره، نه اینکه در دوران بعدی نیست. آغازش در واقع این جرقه اولیش با افسردگی ها، با اضطراب ها، با گم شدن ها، با سرگشتگی ها، با سوالاتی که به سطح میاد تو این دوره شروع میشه. این بار پسرک از صمیم قلب به شیرمرد دوباره میگه لطفاً گوی زرین من رو پس بده و شیرمرد باز جواب میده باشه، به شرط اینکه منو از این قفس آزاد کنی. اینجا اتفاق جالبی میفته. پسرک می ایسته، فرار نمیکنه و گفتگو رو با تمام ترسی که وجودش پر کرده ادامه میده و در جواب میگه من نمیدونم کلید قفس کجاست. جرأت میکنه این سوال رو بپرسه. یه لحظه وایسین. درست میگه، ما نمیدونیم کلید این قفس کجاست، ولی بهش فکر کنیم. به نظر شما کلید قفسی که شیرمرد یا شیرزن رو میتونه آزاد کنه کجاست؟ بهش فکر کنید. شیرمرد جواب میده. جواب این سوال رو میده و بسیار درخشانه. میگه کلید زیر بالش مادره. کلید زیر بالش مادره. این حیرت انگیزه و این درخشانه که اسطوره‌ای که مال هزاران سال پیشه در واقع میگه کلید همون جاییه که فروید گفته. یعنی همه تلاشی که دانش بشری کرده برای اینکه بشناسه معضلات ذهن انسان رو دقیقاً هم پوشانی داره با جوابی که یک داستان ساده، یک افسانه کهن به این مسئله داده. بالش مادر همون جاییه که مادر همه توقعاتش رو برای تو نگه داشته. بالش مادر نماد آسایشیه که کنار مادر حس میکنیم با همه رنج هایی که این آسایش داره، چون موندن کنارش در بزرگسالی البته شبیه هم یک موهبت هم یک نفرین. در واقع بالش مادر نماد اینه که نماد بند نافیه که هنوز جدا نشده و فردیت انسان هنوز شروع به شکل گرفتن نکرده و سفر هیچ فرزندی بدون استقلال از مادر آغاز نمیشه و شاید یکی از سخت‌ترین نقطه های سفر زندگی هر انسانیه. بلای میگه کار عاقلانه اینه که روزی که پدر و مادر خونه نیستند کلید رو بدزدیم و منظورش زمانیه که از فکر از بایدها و نبایدهای والدین خالی شده
میگه اون روز که خونه نیستن، یعنی ذهنمون، حالا اینو توضیح میدم، کمی در واقع از اون هنجارهایی که به اون تحمیل شده دورتر شده، زمان خوبیه که کلید رو بدزدیم. یه چیزی که میشه ازش یاد گرفت اینه که دزدیدن کلید یک اتفاق یه لحظه‌ای نیست، یک فراینده. شاید سالها طول بکشه که ما ذره ذره بتونیم کلید رو برداریم. و توضیح میده که هیچ مادر درست و حسابی کلید رو خود به خود نمیبخشه، کلید رو نمیذاره توی سینی و تقدیم فرزندانش کنه. خود فرزند باید عرضه برداشتن کلید رو داشته باشه و اگر توانش رو نداره یعنی لایقش نیست. باز جلوتر تو اپیزودهای آینده توضیح میدم، یه اسطوره‌ای رو یه آیینی رو باز میکنیم که توی اقوام باستانی انجام می شده. یه جایی میان از این در واقع ماجرا فرزند رو از مادر به صورت نمادین جدا کنن که ببرن تعالیمش رو در واقع آغاز کنن. تو این نکته مهم بوده که مادر علاوه بر بالاخره این که براش دشوار فرزندش داره جدا میشه، اما در واقع این رو نشون هم بده. یعنی اینکه مادر نشون نده که برای من خیلی راحته که تو بری، اتفاقا بخشی از فراینده که فرزند احساس کنه که عشقی وجود داشته و قربانی ارزشمندی داره انجام میشه و این جدایی ساده ای نیست، از اون ظرافیه که فقط با حکمت میشه عمقش رو درک کرد. و پس میگه که هیچ مادری اگه منتظر باشیم که مادر خودش این کار رو بکنه، عملا سفر هرگز آغاز نمیشه. مادرها میدونن که اگر شیرمرد یا شیرزن آزاد بشه، فرزندشون سفر پرمخاطره‌ای رو شروع خواهد کرد و علاقه و وابستگیشون، علاقه عمیقی که به فرزندشون دارن، باعث میشه که نتونن رنج پاره تنشون رو قبول کنن و رضایت با آغاز این سفر بدن. از من جدا مشو که توام نور دیده ای، آرام جان و مونس قلب رمیده ای. شیوه پس گرفتن کلید در هر کس متفاوته. هر کس یه جوری کلید رو پس میگیره، اما یه چیزی که مشترکه اینه که بدون درد و خونریزی نیست، دشواره، انگار یک سوگواری هم نیاز داره. و نکته‌ای که گفتم و بذاری تکمیل کنم، این که کلید رو کم کم باید پس گرفت. هر بار به خودت بیشتر نزدیکتر میشی، هر بار از خودت کمتر میترسی، مقداری از کلید رو پس گرفتی. هر بار به خودت جرأت اندیشیدن میدی، هر بار به خودت این شجاعت رو میدی که فکر کنی و خوب و بد رو با ذهن خودت و با عقل و وجدان خودت درک کنی، قسمتی از کلید رو پس گرفتی. هر بار به صداقت با خودت نزدیکتر میشی، به خودت دیگه کمتر دروغ میگی و البته به دیگران، هر بار دروغی رو در خودت در واقع دفن میکنی و راستش رو میگی، قسمتی از کلید رو پس گرفتی. هر بار شفقت به خودت رو بیشتر میکنی، قسمتی از کلید رو پس گرفتی. هر بار والد بهتری برای خودت میشی، با اون قسمت بالغ وجودت، قسمتی از کلید رو پس گرفتی. هر بار مرزهای خودت رو با دیگران مشخصتر میکنی تا بتونی از کودک درونت محافظت کنی، یعنی داری قسمتی از کلید رو پس میگیری. هر بار به انضباط تن میدی، چون انضباط بزرگترین و مهمترین شکل شفقت به خوده. هر بار به انضباط تن میدی و خودت رو رشد میدی، قسمتی از کلید رو پس گرفتی. هر چیزی که تو رو قوی تر میکنه، یعنی پس گرفتن قسمتی از کلید. خود داستان چگونگی برداشتن کلید رو باز گذاشته، فقط توضیح میده که بالاخره یکی از روزها پسرک کلید رو دزدید، به طرف قفس شیرمرد رفت و شروع کرد قفل رو باز کرد و همونطور که قفل رو باز میکرد، یکی از انگشتانش زخمی شد. حالا با این زخم در واقع انگشت پسر ما تو قسمت‌های بعدی کار داریم، دوباره بهش برمیگردیم. اما سوال اینه که حالا که در قفس شیرمرد باز شده اما شیرمرد کاملا آزاد نشده، چه احتمالاتی وجود داره، چه سناریوهای احتمالی وجود داره که در واقع رخ بده، چون شاید قصه خیلی از ما گرهش در واقع اینجاست. رابرت بلای نویسنده توضیح میده که چند تا احتمال وجود داره. یک اینه که شیرمرد بره به جنگل
و پسر در قصر در کنار پدر و مادرش بمونه. خیلی ها شیرمرد رو آزاد میکنن اما جرأت ندارن که باهاش برن و در واقع میمونن تو همون شرایط قبلی، اما اینجوری همه عمر در غم از دست دادن شیرمرد در عذاب و سوگ باقی میمونن، چون اونها دیدند اون در واقع رهایی رو اما جرأتش رو نداشتن که کاملش کنن. به قول مولانا وقتی شیرمرد میره انگار حس اینه که والله که شهر بی تو مرا حبس میشود، آوارگی و کوه و بیابانم آرزوست، زین خلق پرشکایت گریان شدم ملول، آنهای و هوی و نعره مستانم آرزوست، زین همراهان سست عناصر دلم گرفت، شیر خدا و رستم دستانم آرزوست. انگار این آرزو مثل یک سوگ دیگه تو قلب ما میمونه اگه همراه شیرمرد نریم. یا به قول حافظ یاد باد آنکه خرابات نشین بودم و مست، وانچه در مسجدم امروز کم است آنجا بود. این حسرت، انگار این سوگ همیشه میمونه. گزینه دوم، و این باعث چی میشه وقتی دنبال شیرمرد نمیریم؟ شیرمرد دوباره به برکه برمیگرده، دوباره هر موجودی وارد اون قسمت جنگل که قدرت‌های ما اونجاست میشه ناپدید میشه و دوباره باید سگی قربانی شه. یعنی یه اتفاق بد، چون ما وقتی خودمون آگاه نیستیم بهش، روانمون اون فلاکت‌ها رو برامون ایجاد میکنه. دوباره باید سگی قربانی شه، دوباره باید آب برکه خالی شه و دوباره و دوباره. ببخشید. سناریوی دوم، یه آب بخورم. حالت دوم که بعضیا انجام میدن اینه که پسرک کلید رو قبل از این که پدر و مادرش به خونه برگردونه زیر بالش مادرش و از همه چی اظهار بی اطلاعی کنه. یعنی وقتی صدای پای پدر مادرش میاد زود شیرمرد رو برگردونه به قفس، در واقع یه جورایی تقلب کنه تو کل بازی. و اینم کاریه که بعضیا خیلی انجام میدن، یعنی تظاهر کنه هرگز شیرمرد بیرون نیامده و نشناخته، به زندگیش ادامه بده، فقط گاهی وقتا قایمکی و قاچاقی از دور در واقع شیرمرد رو آزاد کنه و ببره و بیاره. ببینید این نکته خیلی مهمیه. اینجوری نکته اینه که پسرک خودش قسی القلب ترین زندانبان شیرمرد میشه. یعنی هم زندانیش کرده، هم داره ازش سوء استفاده میکنه و این با ذات شیرمرد، با اون رهایی که در وجودشه، کاملا در تعارض و در تضاده و این نفرینی رو به زندگی پسر برمیگردونه و اون نفرین نقابه. پسرک در خلوت خودش آن کار دیگر میکنه و بعد یه مدتی دیگه اساساً مهمترین چیز رو از دست میده و اون ارتباط با خودشه. این جمله بایزید بسطامی رو یک عمر میشه زندگی کرد. یک عمر. من تصمیمم خودم اینه که یک عمر اگه فقط این جمله رو بفهمم، بتونم زندگیش کنم، به نظرم کار کمی انجام ندادم و اگه بشه یک دستاورد بزرگی برام. من میگه یا چنان نمای که هستی، یا چنان باش که می نمایی. یا چنان باش که می نمایی. پس نمیشه تقلب کرد تو این بازی، نمیشه قایمکی شیرین، باید راست گفت. هر روز باید راست گفت به خود و به دیگری و اینطوره که شیرمرد بیرون میاد. سومی سناریو اینه، حالت سوم اینه که پسرک تصور کنه که شیرمرد رو میتونه قانع کنه و پدر مادرش رو میتونه قانع کنه که تو قصر به خوبی و خوشی با هم زندگی کنن. زهی خیال باطل، این ناممکنه. نویسنده توضیح میده وحدت بین پسرک و شیرمرد که قسمتی از وجود خودشه، وحدت بین پسرک و شیرمرد در قصر نمیتونه رخ بده و این جمله رو ادامهش رو با قلبتون بشنوید، برای اینکه اونجا بیش از حد به بالش مادر و به کتاب قوانین و مقررات پدر نزدیکه. جرقه پیوند بین پسرک و شیرمرد فقط در سرزمین شیرمرد، یعنی در جنگل، میتونه رخ بده. در عمق ناشناخته ها میتونه اتفاق بیفته. پسرک قصه ما، پسرک این افسانه، خوشبختانه شجاعه، خوشبختانه قویه، قدرتمنده و در واقع تصمیم درست رو میگیره
با شیرمرد به جنگل میره. وقتی شیرمرد رو آزاد کرد با هم قلمدوش شیرمرد میشینه و با هم دیگه به جنگل میرن. این یک عمل قاطعانه است. ای کاش همه ما انقدر قوی و مصمم باشیم. پسرک تو این لحظه میتونیم حسش کنیم، وصل شیم با قلبمون به عمق قلبش، به دردی که داره تحمل میکنه و البته به رهایی که انگار در قلبش داره آرام آرام پا میگیره. پسرک تو این لحظه بسیار تنهاست و البته بسیار هم در پیونده. هرگز انقدر تنها نبوده، هرگز انقدر متصل نبوده تو این لحظه، برای اینکه شیرمرد غریبه ترین و آشناترینه و پسرک با او داره مسیر رو طی میکنه. در حال رفتن به جنگل، وقتی هیچ نمایی دیگه از قصر و دیار و در واقع آشناها در زندگی پسرک پیدا نیست، شیرمرد در حالی که پسرک رو قلم دوش گرفته سکوت رو میشکنه و همدلانه میگه تو دیگه هرگز پدر و مادرت رو نخواهی دید، اما من گنج ها دارم بیشتر از اون که حتی تصورش رو بکنی. این جمله نیاز به توضیح داره. منظورش اینه که چیزی که میشه فهمید اینه که تو دیگه هرگز تحت سیطره کهن الگوی پدر و مادرت نخواهی بود. به قسمت اولمون فکر کنید، اپیزود 21 رود. اونجا راجع به کهن الگوی پدر حرف زدیم. گفتیم اتفاقا این کهن الگو وقتی ما رو تسخیر میکنه، ما از ارتباط با اون مرد انسانی واقعی زمینی جا میمونیم. یه نکته دیگه که توش هست اینه که پس این کهن الگوی تو اونا رو دیگه در نقش پدر و مادر نمیبینی. شاید در نقش انسانهایی میبینی که بسیار بهشون علاقه‌مندی، ولی انتظاراتی که یک کودک از پدر و مادرش داره رو دیگه نداری. این لحظه مرگ تمام امیدها و انتظارات توه. این لحظه یتیم شدن پسرکه و فقط وقتی این سفر آغاز میشه که پسرک در درون یتیم بشه، یک بار برای همیشه دست از خوشبینی ها و انتظارات و اینها برداره. انگار مثل لحظه‌ایه که ما یه شاخه‌ای رو همه عمر گرفتیم و نگرانیم، میدونی در یه رودی هستیم و نگرانیم که اگه شاخه رو ول کنیم این رود ما رو کجا میبره. این لحظه‌ایه تو زندگی پسرک که شاخه رو رها میکنه برای اینکه این رود احتمالاً به دریا میرسه. چقدر زیبا میگه این نان و آب چرخ چو سیل است بی وفا، من ماهیم نهنگم عمانم آرزوست. و اینجا جایی که پسر شاخه رو رها میکنه برای اینکه جریان سرنوشت او رو ببره. لحظه ای که پسرک چقدر اینجا رو در واقع رابرت بلای زیبا میگه، من سعی میکنم شبیهش رو با شبیه در مضمون به حرفای خودش بخونم. اینجا رو میگه لحظه ای که پسرک سفرش رو با جان آهنین آغاز میکنه، درست همون لحظه ای که توی داستانها مثلا استاد بزرگ بعد از مدتها که پشت در مدرسه نشسته اون فرزند جوان بالاخره او رو به شاگردی میپذیره، درهای معبد یا مدرسه باز میشه. همون لحظه ای که تو آیین‌های اسکیموها شمنی که کاملا با پوست حیوانات وحشی پوشیده شده، در حالی که دستکش‌هایی از پنجه گرگ در دست و ستون فقرات ماری برگردن و کلاهی از سر خرس بر سر دارد، وارد دهکده می شود و پسرک را از مادرش می گیرد، همراه می برد تا تعلیماتش را آغاز کند. تو فرهنگ امروزی ما چقدر حیف که دیگه همچین لحظه‌ای وجود نداره و پسر بچه ها باید بدونیم که با بازی کردن با موبایل خودشون خود به خود تبدیل به یک مرد نمیشن. نکته مهم، نر بودن، مذکر بودن شرط کافی برای مرد بودن نیست. برای اینکه آنلاک بشه مرحله مرد بودن نیاز به سفریه. یه نکته دیگه بگم از اون کتاب پدران غایب که سفرمون رو با شروع کردیم، چون بین این کتابا ما دائم رفت آمد میکنیم. اونجا نویسنده میگفتش که هر مرد 3 بار در زندگیش به دنیا میاد. به این نکته خوب گوش کنید. هر مرد برای اینکه اون مذکر به یک مرد تبدیل شه 3 تا تولد لازمه. او از مادرش به دنیا می آید،
از پدرش به دنیا می آید و در پایان از درون خودش به دنیا می آید. و البته 3 تولد یعنی 3 مرگ دیگه، یعنی برای هر کدومش نیاز به جدایی هست. و ما داریم الان اینجا میخوام یه نکته که بگم راجع به این مرحله دومه، راجع به تولد از پدره. ببینید این پدر یه پدر نمادینه که نقشش رو تو این قصه از اینجا به بعد شیرمرد داره ایفا میکنه. نماد همه اون سرشت مردانه‌ایه که درون تبار پسرک وجود داره، پشت به پشت نماد قصه زندگی همه پدرانشه، قصه همه دردهاشون، قدرتهاشون، همه اونهاست که در تمام سلولهای پسرک، در همه ژنهاش وجود داره و پسرک میخواد به این متصل بشه. اما یه نکته مهم اینه که یکی از موانع اتصال به این نیروها، یکی از موانع پیوستن و درک این سرشت مذکر اینه که ما ازش بترسیم و ما در دنیای زندگی میکنیم که همونجور که ابتدای بحث گفتم از این سرشت مذکر میترسیم یا اینکه به شدت تحقیرش کردن و یه جورایی بدون اینکه مرد بشیم میخوایم در واقع میخوایم وارد زندگی بشیم. این مرحله رو نمیشه اسکیپ کرد. مهمه شناخت این نیروهاست اتفاقا که یک نر رو، یک مذکر رو به یک مرد تبدیل میکنه. و اگر این مرد ساخته بشه همه ما باید اینو بدونیم. اگر این مرد متولد بشه اتفاقا بهترین محافظ و بهترین نگهبان و یار زندگیه. با نهایت عشق و سلحشوری میتونه در خدمت زندگی باشه. میخوام بگم یعنی حرفم اینه به صورت ساده که آنچه که آن رنج‌هایی که بر این سیاره گذشته و بعضن اون نیروهای مذکر در واقع مسببش بوده، نباید ما رو نسبت به این ملاقات بدگمان کنه. این کاملا در جهت اینه که اتفاقا اون رنج‌ها دیگه تکرار نشه. میدونید این در واقع پسر بچه های سرگردان گم شدن که بیشترین رنج ها رو وارد کردن. یک مرد، نمیخوام داستان اسپویل کنم، ولی یک مرد در این سفر قهرمانی به شدت شبیه تصویر مثلا رند در فلسفه حافظه. همونقدر آگاه، همونقدر دلسوز، همونقدر شجاع، همونقدر رها، همونقدر صادق و همونقدر پشتیبان زندگی. یعنی این اون چیزیه که در انتهای سفر شاید بهش برسیم. چقدر زیباست. میگه که دی شیخ با چراغ همی گشت گرد شهر، از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست. گفتند یافت می نشود جسته ایم ما، گفت آن که یافت می نشود آنم آرزوست. و این جمله رو من میخوام تو هر اپیزود تکرارش کنم، بهش فکر کنیم. نویسنده آقای رادبلا اینطور مینویسه، این کتاب باید با قلبمون زندگیش کنیم. میگه نرینگی هدیه طبیعت است و مردانگی هدیه حکمت. خیلی مهمه. و اون حکمت بدون اینکه اون هدیه طبیعت رو بپذیریم به کار نمیاد و اون طبیعت بدون اون حکمت به کار نمیاد. چقدر اینا مثل یین و یانگ همو تکمیل میکنن، طبیعت و حکمت. یه بار دیگه بخونم، میدونم دوست دارید بشنویدش. نرینگی هدیه طبیعت است و مردانگی هدیه حکمت. جفتش در کنار هم لازمه. خلاصه نیروهای عظیم زندگی، نیروهای عشق، نیروهای پیوند دهنده، نیروهای مرتبط با شجاعت، انصاف، نیروهای متصل به قلب آزادی، قدرت‌های آزاد کننده و رهایی بخش و زندگی بخش در عمق برکه ناخودآگاه مردان خفته و به همین دلیل به نفرینی تبدیل شده. برکه‌ای که با قربانیانی که میدیم، با شادی که دیگه از قلبمون رفته، داره صدامون میکنه که با شجاعت به طرفش بریم و سطل لایه لایه ازش آب برداریم، پایین بریم و شیرمرد رو ملاقات کنیم. بعد تمام نیرومون رو جمع کنیم که کلید رو از زیر بالش مادر برداریم، آزادش کنیم و بعد همراهش بریم درست به غمگینی و به رهایی یک یتیم. برگردیم به قصه. پس پسرک و شیرمرد با هم قدم
به جنگل ناشناخته میذارن. میرن تا اینکه میرسن به چشمه‌ای که به زلالی اشک و پر از نوره. اینجا اتفاق جالبی میفته که تو قسمت بعدی براتون تعریف میکنم. قسمت بعدی رود رو باز ببینید که از جایی که به چشمه میرسن داستان سفر درونی پسرک رو با هم ادامه بدیم. خیلی ممنونم که ما رو دیدید.